سلام دوستان، خوش آمدید به کانال ما. حاضر در اینجا خمیر میکنم. از آرد گندمی خمیر پرچه تر میکنم در چرگان میتازه. قشلاقک من بوی چپاتی دارد، قشلاقک من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. از چوبی درختی وی در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد، ملکوتی دارد. آن کو که می نماید اندوهی من است، آن ابری هوا خیالی اندوهی من است. بارانی سریش میبرد بر وطنم، بارانی سریش میبرد بر وطنم. آن باد که میوزد بران آهی من است، آهی من است. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. در کوچه خاکی روانم همشب، در توتی قطاری صوفیانم همشب. در حولی کودکیم از دانگی عشق، در حولی کودکیم از دانگی عشق. من دانه توت می تکانم همشب. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. نانشتهی من تراشکی دیگی تو بود، در ما بدی خوشکی من تگیرگی تو بود. قشلاقکی من خطت نویسم همه عمر، قشلاقکی من خطت نویسم همه عمر. استادی خطم معلمی یکی تو بود، یکی تو بود. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. تو روزی دوباره دیدنی مأوایم، بکشودنی قلفی خانگی تنهایم. روزی که به دست مالکم تازه کنم، روزی که به دست مالکم تازه کنم. چون عینکی چشم شیشه‌ای درهایم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم،
جان وطنم جان وطنم بودم محکه امروز هواش فقط امروز خمیره ما را بینن چقدر دم کردم کلچه من قدر دم کرده تیر مانم دم کرده پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد شیرینی شیرینی توتی دارد از چوبی درختی به در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد ملکوتی دارد آن کو که می نماید اندوهی من است آن ابری هوا خیالی اندوهی من است بارانی سریشک میبرد بر وطنم بارانی سریشک میبرد بر وطنم آن باد که میوزد بر آن آهی من است آهی من است آه وطنم جان وطنم جان وطنم آه وطنم جان وطنم جان وطنم در کوچه خاکی روانم همش در توتی قداری سوگیانم همش در حولی کودکیم از دانگی عشق در حولی کودکیم از دانگی عشق من دانه توت می تکانم همش آه وطنم جان وطنم جان وطنم آه وطنم نجات دانشگاهی من تراشکی دیگی تو بود در ما بدی خوشکی من تغییرگی تو بود پیشلاقکی من خطت نویسم همه عمر پیشلاقکی من خطت نویسم همه عمر استادی ختم معلم یکی تو بود یکی تو بود آه وطنم جان وطنم جان وطنم آه وطنم جان وطنم جان وطنم روزی دوباره دیدنی مأوایم نما هم نانامون پختم اومدیم اینجا نانامان اینجا ده نانای سیاه اینجا کلچه چامان مرحمت با اشتیای تام